شما چطوره؟ امیدوارم که همیشه سالم و خوش و سرحال باشید. من امروز اومدم اینجا تا یکی از داستانای هزار و یک شب رو براتون تعریف کنم، از اون قصه هایی که هر شب شهرزاد قصه گو با اون صدای آروم و متینش یکیشو برای خلیفه تعریف میکرد تا خلیفه آروم و پر از آرامش به خوابی عمیق و راحت بره. اما اون شب وقتی این قصه رو که الان من میخوام برای شما تعریف بکنم شهرزاد برای خلیفه تعریف کرد، نه تنها خواب و آرامش به چشمش نیامد، بلکه برعکس خیلی برآشفته و ناراحت و عصبانی شد و همون نصف شبی دستور احضار وزیر و مشاوراشو داد. حتما میخواین بدونین چرا ها؟ خیلی خوب، وقتی داستانو براتون تعریف کنم خودتون متوجه میشین چرا. پس بهتره بریم زودتر، هر چی زودتر بریم سراغ تعریف داستان ملا و خروس. راویان اخبار و توتیان شکر سخن شیرین گفتار اینجوری نقل کردن که در دوران ملاهای خونخوار و ظالم در شهر زیبای کرمان خروسی زندگی میکرد، بسیار زیبا، با بالهای رنگارنگ، پاهای کشیده و محکم، تاجی قرمز و صدایی بسیار دلنشین و عشق. صاحب این خروس خروسشو خیلی دوست داشت و حاضر نبود به این راحتی دست از سرش برداره یا اجازه بده که بکشنش و بریانش کنن و بذارنش سر سفره. خروس خوشپر و بال و ملوس، تاج او چون تاج شاهان پر جلال، دم او چون قوس کجتاب هلال، قرمز و سبز و سیاه بود و جوان، خوش صدا و چاق و چله خوش بیان. داشتان زیبا خروس، سخت و محکم همچو چوب آبنوس. جمله مرغان همه دلبستش، عاشق زار و مرید و خستش. سهرگه بانگو برمی دار او، می کشید سینه بود، جمله مرد زین صدای دلواز، می شدن بیدار و از بهر نماز. لیک در همسایگی این خروس شیخکی میزیست بی دین و عبوس، پرخور و پرخواب مانند گراز، سوت میزد او به هنگام نماز. کار او این بود در هر صبح و شام، تا به دست دارد خورد مال حرام، تا خورد اموال مردم مفتکی، ران مرغی قیمه دمپختکی. شیخ ملعون دل خوره از بانگ خروس، می نمودی با
بر لب ایوان جلوس، در تفکر تا چه سان آرد به چنگ، لغمه سازد زان خروس سرنگ و رنگ، لغمه سازد زان خروس رنگ و رنگ. ای خروخه چاق و چله، من که مشتاق تو هم، عاشق گوشت سفید و سینه چاق تو هم. چه خوش بختی تو داری، برو من پیش میکشم، واسه خونای پر از گوشت تو پیش میکشم. به میگه بیا خروس، ای خوش پر و بال و هنوز، بیا بیا خروس تو کلی، خروسک مامان گل گلی، بیا بهت بدم پا گلی، دلم میره برات لیلی لیلی، بیا بهت بدم پا گلی، دلم میره برات لیلی لیلی. شو شیخ انگل بی حیای شکمو، برو بی حیای شکمو، ای حروم زاده تنبل بی حیای شکمو، برو بی حیای شکمو. یک ستونی کاش بسازن واسه دار شما، یک تنابی کاش ببندن گردن چاق شما. ای نگو خروس خروس، ای پدر سوخته لوس، آخر مگه توی خواب ببینی که سینمو توی خواب ببینی، به خطر پلیده بیش کنی آخر به حیای ابدی. جمله روز و شب بر این منوال بود، تا که روزی شیخ پر مکر و پلید، نقشه‌ای در کله پوکش کشید. خواند او در روزنامه یک خبر، از قصاص یک خروسی در گذر. این خبر از بحر رنگ مردمان، چاپ کردندی به کیهان ناگهان. گفت آن زمان یافتم من چاره این داستان، چاره از بحر این مرغ عزیز، آن که دین برد ز من او عبرانی. بچه اش را گفت ای بچه چموش، حرف بابایت بکن آویز گوش، گر شب جمعه تو می خواهی پلو، بر در آن خانه همسایه رو، بر خروسش تو بزن با پار سنگ، عرصه را بنما بر آن بیچاره تنگ، تا زند نک بر سر و بر پای تو، تا شود خونین بر و بالای تو، پس بکش فریاد و مردم را بخوان، تا بگیرند از همه اندرمیان. سوی من پس آورندت با شتاب، صورتت خونین و چشمانت پراب. درد نکش را تحمل کن پسر، تا برم من بهر حاکم خبر. زان سپس این کار را عهده من است، ابتکارم از سر
عقل آی خوندی درون شکمست، گر شکم خالی بود عقلش همست. شیخان گه شد سوی حاکم روان، داستان بگذاشت با شیخ آنگه شد سوی حاکم روان، داستان بگذاشت با او در میان. گفت با حاکم که ای یار امام، می کنم دعوت تو را من جمعه شام. من خروس چاق را بریان کنم، حضرت عالی بران مهمان کنم. حاکم شرعی رضایت پیش کرد، مدتی با مردش اندیشه کرد. آنگهان دجالک همچون امام، زین سخنهای فریبا گشت خام. زین سخنهای فریبا گشت خام. زان طرف بشنو تو از فرزند شیخ، تا چسان اجرا نماید پند شیخ. بی سبب سنگی بزد بر آن خروس، چنگ زد بر روی او نالان خروس. گشت خونین صورت و هم پای او، شاد شد زین واقعه بابای او. دست بر سر کوفت در کوچه دوان، سوی آن بیدادگه ناله کنان. دست بر سر کوفت در کوچه دوان، سوی آن بیدادگه ناله کنان. همچنان می رفت و نالان می دوید، تا به آن بیدادگه آخر رسید. همچنان می رفت و نالان می دوید، تا به آن بیدادگه آخر رسید. ای حکیم حاکم شرعی شهر، سوز کشور از ستم و از جور و قهر. القصاص ای کوفه ایمون، القصاص ای امام شهر کرمون، القصاص. این چنین ظلمی در عالم الامون، و چم از دست رفت ای مردمون. حاکم شرع پلید نابکار، زین سخنها شد دچار استرار. بهر جلب آن خروس سرخ و زرد، چنده پاسدار اعزام کرد. گفت با آنها که این فرد لعین، کارهایی کرده در تحقیر دین. چنگ بر روی مسلمانان زده، عرش از کارش بلرزه آمده. زودتر باید که پیدایش کنید، بند و زنجیری به پاهایش کنید.
رهایش کنید، بند و زنجیری به پاهایش کنید. زین سخن آن پاسداران پلید، حامیان بدتر از شمر و یزید، RPG 7 ها برداشتند، رو به سوی جلب او بگذاشتند. بدان بیداموت گر کردان حاکم به او چپ نگر، گفت ای نادان چه کردین چنین، ضربه هایی خورده بر بنیان بدین. ای خروس ای سگه زده ولایت، تاختم آش چر بی از برایت، با چه جرعت زدی بانو که تیزد، من به قربان اون گشت لذیزد. خروس وقت قصاصه چه جای التماسه، خوراک آیت الله یه هفت از نون و ماسه. خروس وقت قصاصه چه جای التماسه، خوراک آیت الله یه هفت از نون و ماسه. آجا والا من تقصیر ندارم، توی خونه بودم مشغول کارم، بچه شیخ اومد و سنگی به من زد، بهش گفتم سنگ نزن ای بچه ای بد. حاجی قربون احمد بکن بر بند رحمت، نکن اینجا قصاصم بده حکم خلاصم، نکن اینجا قصاصم بده حکم خلاصم. حضرت آیت الله الانبر شده ظلمی بزرگ بر بچه من، گر ببخشی تو این ظلم مسلم، سونامی راه میفته توی عالم. حاجی وقت قصاصه چه جای التماسه، خوراک حاکم شهر یه حرف دست نون و ماسه. حاجی وقت قصاصه چه جای التماسه، خوراک حاکم شهر یه هفت از نون و ماسه. خروس ما تا این وضع توی بیدادگاه دید، فهمید که یه کاسه زیر نیم کاسه حاکم شهر و آخونده هست، پس پرید توی کوچه و شروع کرد به فریاد زدن، خودش از دست پاسدار رو خلاص کرد. گفت آی آقایون، آی خانوما، گوش کنید گوش کنید، من بیگناهم، اینا به من کلک زدن، شما اینا رو خوب میشناسید، شما میدونید اینا چقدر حق بازن. تا کی باید به بوها فقیر و فقرا ظلم بشه؟ تا کی باید زیر بار ظلم اینا گردن خم کنید؟ ما خروسا مثل همه، مثل شما، زیر بار ظلم اینا نمیریم، حقمونو پس میگیریم. به خدا هیچکی به تاریکی شب تن نمیده. خروسا، آی خروسا، قوقلی قوقو، قوقلی قوقو، بیاین بیرون از خونه ها، موقع انتقام از این آخونداست، حقشون رو کف دستشون بذارین، بیاین بیرون، بیاین بیرون. خروسا جمع بشید هم کاری کنید، دست بدین دست هم یک کاری کنید، ما که تنها نیم
براتون گفتم اون شب نه تنها خلیفه با شنیدن داستان شهزاده قصه گوی ما به خواب نرفت، بلکه برآشفته شد و همون نصف شبی وزیر و معاوناش رو خبر کرد و نشستن که ببینن چه چاره میتونن بیاندیشن، چون خبردار شده بودن که خروسای کشورای همسایه‌ام علیه ظلم و بیداد به پا خواستن. بالا رفتیم، آب بود، کار ملا خراب بود، پایین اومدیم، ماست بود، قصه ما راست بود.